أحمد ربي حمد الشاكرين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعین. دوستانی معزز و مکرم، بینندگان محترم شبکه جهانی وصال حق، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت شما عزیزان هستم در قسمت 105 برنامه احکام فقهی در پرتو احادیث نبوی. این قسمتی از برنامه ما به ادامه چند قسمتی گذشته در مورد احکام و آداب و سنن نماز جنازه هست که در قسمت های گذشته بعد از بیان کردن احکام تکفین و تجهیز و غسل دادن میت، بعد از او بیان کردیم احکام نماز خواندن بر بالای میت را، فضایل نماز خواندن بر بالای میت و حکم نماز خواندن بر بالای میت و حکم نماز خواندن بر بالای قبر و همچنین حکم نماز خواندن بر بالای جنازه غایب. و در قسمتی که گذشته در مورد تکبیرات نماز جنازه که چند تکبیر گفته می شود و همچنین که بعد از تکبیر اول چه خوانده می شود و بعد از تکبیر دوم چه خوانده می شود، اینها را در روشنایی احادیث گهربار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خدمت شما بیان کرده بودم. و در این قسمتی از برنامه ادعیه‌ای که بعد از تکبیر سوم از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت شده است، چون بعد از تکبیر سوم محل دعاست برای میت که کسایی که در جنازه حاضر هستند برای میت دعا کنند و ادعیه‌ای که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت شده است خدمت شما بیان خواهم کرد. و بعد از او بعد از نماز خواندن و قبل از دفن کردن میت احکام و آداب و سنت های است که آنها را هم در روشنی احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در این قسمت خدمت شما توضیح خواهم داد. در مورد دعای برای جنازه یا دعایی که بعد از تکبیر سوم برای جنازه خوانده می شود، اولا احادیث متعددی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده است که ما مسلمان ها را ترغیب میکند به اینکه وقتی که جنازه مؤمن و مسلمانی حاضر می شویم باید مخلصانه دعا کنیم برای او، چون ما مسلمان ها شفیع هستیم، شفاعتگر هستیم برای انسان مرده و میت، و انسان شفاعتگر باید در محضر الله متعال الحاح کند و مخلصانه باید شفاعت کند تا که شفاعت از او در حق برادر مرده اش قبول شود و این برادر مرده اش مورد عفو و مرحمت و مغفرت الله متعال قرار بگیرد. از جمله این حدیث است که امام ابو داود و ابن حبان رحمت الله علیهما روایت میکنند از حضرت ابو هریره رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که وقتی که شما بر بالای مرده نماز میخوانید مخلصانه خالصانه دعا کنید، از قلب دل از ته دل و دعا کنید و در دعای خود الحاح داشته باشید و مخلصانه بوده باشد. و این حدیث دلالت به این میکند که انسان مسلمان که چون نماز جنازه میخواند و شفیع گفته میشود، شفاعتگر گفته میشود بر برادر مسلمان خود، باید در شفاعت خود الحاح داشته باشد و اخلاص داشته باشد تا که شفاعتش مورد قبول درگاه الهی قرار بگیرد و این برادرش مورد عفو و مغفرت الله متعال قرار گیرد. و این لفظ ظاهر حدیث دلالت به این میکند که انسان مقید باید به دعای معینی نباشد، هر دعایی که در اخلاص بوده باشد میتواند که او دعا را این شخص در بعد از تکبیر سوم انجام بدهد. اما افضل و بهتر است که انسان مسلمان خود را مقید کند با ادعیه‌ای که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در احادیث ثابت شده است و این ادعیه از جمله این ادعیه دعایی است که امام مسلم رحمت الله علیه و همچنین اصحاب سنن اربعه، سنن ابو داود و سنن نسائی و ترمذی و ابن ماجه رحمت الله علیهم همشان از حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنند که ایشان فرمودند كان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا صلى على جنازه یقول، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هنگامی که بر بالای جنازه نماز میخواندند بعد از تکبیر سوم این دعا را میخواندند که اللهم اغفر لحینا و میتنا و شاهدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و الانثانا اللهم من احییته منا فاحییه علی الاسلام
ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. ای بار الها ببخشای زنده های ما را و مرده های ما را و کسایی که در اینجا حاضر هستند و کسایی که غایب هستند و بزرگان و کوچکان ما را و همچنین مردها و زنهای ما را ببخشای. ای بار الها کسی را که تو زنده میگذاری او را بر ملت اسلام زنده بگذار، او را مرتد نکن و تا با آخر عمر به ملت اسلام بماند و کسی را که میرانی بر ایمان بمیران، به کلمه توحید لا اله الا الله بمیران. ای بار الها اجر و ثواب این جنازه‌ای که ما میخوانیم این را ما را از این محروم نکن. آن اجر و پاداشی که برای خواننده جنازه تو وعده کردی او را نصیب ما بگردان. ولا تضلنا بعده و بعد از این ما را گمراه نساز. این را که به ایمان بردین بنده مسلمان را و ما را که تا هنوز حیات بخشیده ای ما را بعد از این گمراه نکن و توفیق ببخش که ما هم در آخر عمر با ایمان از دنیا برویم. و همچنین امام مسلم رحمت الله علیه در حدیث دیگری از صحابی جلیل قدر عوف بن مالک رضی الله عنه روایت میکند که ایشان فرمودند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بر بالای جنازه نماز خواندند فحفظت من دعائه، از دعای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که بر بالای این جنازه کردن من این دعاها را حفظ کردم. و او دعایی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بر بالای جنازه کردن چی بود؟ این بود که میگفتند که اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافيه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذابه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای مرده چنین دعا میکردند که ای بار الها این را ببخش، این مرده را ببخش و رحم کن بر بالای ازی و این را عفو مورد عفو معافات خود قرار بده و قبر ازی را مکرم، نزول ازو را جایی که او برو پایان میشه قبر ازو مکرم بگردان و اون را واسع و فراخ بگردان برای ازو و گناهان ازی را توسط آب و ژاله پاک بساز و از گناهان این را چنان پاک بساز که وقتی که لباس سفید شسته می شود و از چرکی ها و چتلی ها پاک می شود و خانه ای که برای از این میبخشی در مستقبل خانه ای ببخش که بهتر از خانه دنیاش بوده باشد و اهل و خانمی که برای از در جمله حور جنت برای از میتی اهل و خانمی برای از ببخش که از اهل و خانم دنیاش کرده بهتر بوده باشد و این را داخل جنت بگردان و از فتنه قبر که سوال ملکین است و از عذاب قبر این را نجات بده. و این هم از جمله احادیث صحیح است که در ادعیه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وارد شده که برای مرده این چنین دعا میخواندن و همچنین از جمله احادیث صحیح که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وارد شده که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم این دعا را میخواندن. حدیثی است که امام مسلم و امام ابن ماجه و امام ابو داود و امام احمد رحمت الله علیهم از صحابی جلیل القدر واثله بن اسقع روایت میکنند که ایشان فرمودند صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة رجل من المسلمين فسمعته يقول رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بر بالای جنازه یکی از مسلمان ها نماز خواندند و من شنیدم که چنین دعا میکردند که اللهم ان فلان ابن فلان فی ذمتک، ای بار الها این فلان ابن فلان نامش میگفتند که فلان پسر فلان فعلا در ذمه تو قرار دارد و از دنیا رحلت کرده و حبل جوارک و فعلا در ریسمان همسایگی تو قرار دارد و قه فتنة القبر و عذابه و عذاب النار. ای بار الها تو این بنده خود را از فتنه قبر، از آزمایش قبر و از عذاب آتش جهنم نجات بده و انت اهل الوفاء والحمد، ای بار الها تو اهل وفا و حمد استی، تو اهل ستایش هستی و اهل این است که با وعده خود وفا میکنی. اللهم اغفر له وارحمه فانك انت الغفور الرحیم، ای بار الها این را ببخش و رحم کن و تو غفور و بخشاینده و مهربان هستی. و این هم از جمله دعای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بر بالای مرده هاست که به ما نقل شده و سنت است و مستحب است که ما در دعای خود این دعا را بخوانیم. و همچنین دعای دیگری هم امام ابو داود و امام احمد و امام بیهقی روایت میکنند از حضرت ابو هریره رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بر بالای جنازه نماز خواندند
و ایشان در دعای خود چنین گفتند که اللهم انت ربها و انت خالقها و انت هدیتها للاسلام و انت قبضت روحها و انت اعلم بسرها و علانیتها جئنا شفعاء له فاغفر لذنبه. ای بار اله، تو پروردگاری از این هستی، ربها پروردگاری این جنازه است، اشاره به طرف جنازه است، و تو پیدا کننده این جنازه هستی و تو هستی که این را به اسلام هدایت کردی و تو هستی که این را قبض روح کردی و تو میدانی آن گناهایی که این شخص پنهانی و آشکارا کرده، تو عالم غیب هستی و ما برای از شفاعت کنان به درگاه تو آمدیم، دسته های خود را بالا کردیم، به درگاه تو دعا میکنیم تا که ما شفیع بوده باشیم. فاغفر له، ای بار اله شفاعت ما را قبول کن و گناه های این مرده را ببخش. و علما نظرشان این است که اختلاف روایات که در احادیث متعدد صحیحه از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم آمده، این اختلاف روایات دلالت به این میکند که انسان مقید، یعنی ضرور نیست که مقید به یک دعای معینی بوده باشد، بلکه هر دعایی بکند خوب است، دعایی که دو اخلاص بوده باشد، دو الها بوده باشد و مطابق سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بوده باشد. و اگر اکتفا به یک دعا کرد از این دعایی که آمده، یا به دو دعا کرد یا همه این دعا را خواند، اشکالی ندارد. و در مورد اینکه اگر مرده طفل بوده باشد، علما نظرشان این است که همین دعایی که برای مرد خوانده می شود برای طفل هم خوانده می شود، اما برای طفل بهتر است که بعد از خواندن این دعا یا برای پدر مادر از او هم دعا کرده شود، چون در حدیثی ثابت است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که والطفل یصلی علیه و یدعى لوالدیه، هم بر طفل نماز خوانده می شود و هم برای پدر مادرش دعا کرده می شود. لذا بهتر و افضل است که این دعا خوانده شود که اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا واجعله لنا ولوالديه زخرا وشافعا ومشفعا، یا اللهم اجعله شافعا لوالديه ومشفعا لهما. دعایی که دلالت به این میکند که خدایا این طفل را شفیع برای ما و برای پدر مادرش بگردان و این برای از پدر مادر از او صبر نصیب کن و برای از او بجای این طفل دیگری ببخش که از این کده بهتر بوده باشد. و همچنین اگر مرده و میت خانم بوده باشد، این دعاها با صیغه تأنیث ذکر کرده می شود. بجای اللهم اغفر له گفته می شود اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها واكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. و بعد از دیدن یک میانه برنامه کوتاه خدمت شما اینکه آداب و سنت هایی که بعد از نماز خواندن جنازه و قبل از دفن کردن میت است، اینها را برای شما در روشنای احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و بیان خواهم کرد. با ما باشید. لقد رضی الله عن المؤمنین، منان که در زیر درخت با تو بیعت کردند راضی شده است. او از آنچه در دلهایشان میگذشت آگاه بود. پس مرده برداشته می شود تا که در خانه نهایی، خانه اصلیش که قبر است، گذاشته شود. و آداب و سنت هایی است که قبل از گذاشتن در قبر و بعد از خواندن نماز جنازه باید مراعات شود، چون این آداب و سنت ها در احادیث از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت شده است. و این از جمله این آداب و سنت ها اولین است که جنازه باید زود برده شود. الاسراع بالجنازه، زود بردن جنازه. بعد از اینکه بر بالای جنازه نماز خوانده می شود، در بردن از او به طرف قبرستان مماطله و سستی باید نشود. زود بر سر شانها برداشته بر این مرده یا جنازه در مقر اصلی از او، در خانه اصلی از او قبر گذاشته شود. در حدیث متفق علیه روایت شده از حضرت ابو هریره رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اسرعوا بالجنازه فان تكن صالحه فخير تقدمونه إليه وإن تكو سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که شما وقتی که بر بالای میت نماز جنازه میخوانید، زود او را برده در قبر دفن کنید، چون اگر این مرد خوبی بوده باشد
یک خیری را برای از او تقدیم میکند که او را در قبر میگذارد و از نعمتهای قبر او برخوردار میشود و خیر برای از او میرسانید. و اگر انسانی بد بوده باشد شما از گردنهای خود یک جسم بد و یک جسم بدکار را دور میکنید و زود او را در داخل قبر داخل میکنید و او به نتیجه اعمال خود میرسد. و همچنین امام احمد و امام نسائی از ابو بکر رضی الله عنه روایت میکنند که ایشان فرمودند لقد رأیتنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم و انا لنکاد نرمل بالجنازه رملا. ما در زمان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هنگامی که بر بالای میت جنازه میخواندیم میبینی که ما زود جنازه را میبردیم مثل ازی که دوان به طرف قبرستان روان باشیم، یعنی به شکل دوان نماز جنازه را بر بالای شانهای خود گرفته بر قبرستان او را میرساندیم و در قبر میگذاشتیم. و از جمله آداب و سنت های جنازه بعد از خواندن جنازه و قبل از دفن این است که مشیعین، کسایی که در تشییع جنازه شرکت میکنند، افضل و بهتر است که پیش روی جنازه بروند، پیش جنازه بروند. اما کسایی که جنازه را میوردارند طبعا با جنازه یک جای، و کسایی که حمل نمیکنن میخوان که در تشییع جنازه فقط شرکت کنند باید پیش روی جنازه بروند. و این مطلب در احادیث از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت شده، از جمله حدیثی که اصحاب سنن و امام ابن حبان رحمت الله علیه از سالم بن عبدالله بن عمر رضی الله عنهم روایت کردند که سالم پسر عبدالله بن عمر بود و از جمله فقهای سبعه مدینه بود و از جمله محدثین هم بود. از پدرشان عبدالله بن عمر رضی الله عنهما روایت میکنند که انه رأى النبي صلی الله علیه و سلم و ابا بکر و عمر یمشون امام الجنازه. حضرت عبدالله بن عمر رضی الله عنهما میفرماید که ما رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر و حضرت عمر رضی الله عنهما را دیدم که هنگامی که تشییع جنازه میکردن پیش روی جنازه میرفتند، از جنازه پیش به قبرستان میرفتند. لذا رأی جمهور علما این است که افضل و بهتر است که کسی که در تشییع جنازه شرکت میکند، آن کسانی که جنازه را حمل میکنند با جنازه یک جای میروند، و کسانی که حمل نمیکنند افضل و بهتر است که پیش روی جنازه بروند. و عده علما رأیشان این است که رفتن از عقب جنازه بهتر است، چون امام عبدالرزاق رحمت الله علیه در مصنف از ابن طاووس روایت میکند که ایشان از پدرشان روایت میکنند که فرمودند ما مشى رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی مات الا خلف الجنازه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همیشه تا وفاتشان از پشت جنازه میرفتند نه از جلوی جنازه. لیکن رأی محققین این است که اشکالی ندارد که پیش روی جنازه رفته شود و یا پشت سر جنازه رفته شود، هر دو از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت است. و اینکه جنازه زود برده شود و این منشور با این منشور موافقت میکند که مشیعین هم از پیش روی بروند و هم از پشت سر بروند و هم از دو طرفی جنازه و هیچ اشکالی ندارد. و عده هم رأیشان این است که اگر سوار بود، کسایی که به سوار در تشییع جنازه میروند از پشت جنازه باید بروند، اما کسانی که پای پیاده میروند از پیش روی جنازه بروند. و این مطلب در حدیثی که امام ابن حبان و امام حاکم او را روایت میکنه آمده از حضرت مغیره بن شعبه که ایشان فرمودند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند الراکب خلف الجنازه والماشی حیث شاء منها. کسی که سوار هست در تشییع جنازه او باید از پشت سر جنازه برود، و کسی که پیاده هست هر جایی که خواسته باشد از دو پهلویش، از پشت سرش از پیش رویش اشکالی ندارد. و همچنین از جمله این سنت ها و آداب این است که خانم ها باید در تشییع جنازه یا در رفتن با تابوت به قبرستان شرکت نکنند. افضل و بهتر است که یا مستحب است که خانم ها از تشییع جنازه و از رفتن همراه جنازه تا قبرستان خودداری کنند. و این تشییع جنازه یا رفتن با جنازه با تابوت تا قبرستان این فعل مرد هاست نه از زنها. و این مطلب در حدیثی که متفق علیه است، امام بخاری و امام مسلم را از صحابیه جلیل قدر ام عطیه رضی الله عنها روایت میکند که ایشان فرمودند نهینا عن اتباع الجنازه ولم يعزم علينا. ما از اتباع جنازه، ما خانم ها از اتباع جنازه، از تشییع جنازه، از رفتن با جنازه به طرف قبرستان منع شدیم. ولم يعزم علينا، لیکن
این امر برای ما تأکید نشده است، یعنی این امر مؤکد نبوده، واجبی نبوده که ما حتما این کار را نکنیم، لیکن امر مندوبی مستحبی بوده. برای ما گفته شده که ما مندوب و مستحب و سنت است که با جنازه یک جای به قبرستان نرویم، جنازه را تشییع نکنیم ما جماعت خانم ها. لیکن رسول اکرم صلی الله علیه و این کار را سری ما تاکید نکرده، کسی می رفت هم منش نمیکردن، لیکن ترغیب میکردن که ما با جنازه به قبرستان نرویم. در اینجا قول ابن ام عطیه نهینا دلالت به این میکنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ناهی بوده، چون صحابی وقتی که نهینا میگه مطلبش این است که نهانا رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از این کار ما را منع کردن. چون در روایت دیگری در بخاری میگه که نهانا رسول الله صلی الله علیه و سلم، ام عطیه گفتن که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ما را از این کار منع کردن. و لذا جمهور علما رأیشان این است که واجب نیست، اگر کسی رفت اشکالی ندارد، اما مندوب و مستحب است که خانم ها در تشییع جنازه شرکت نکنند و با تابوت یا با جنازه تا قبرستان نروند. و چون ابن ابی شیبه و همچنین امام نسائی و امام ابن ماجه رحمت الله علیهم روایت میکنند از حضرت ابو هریره که ایشان فرمودند ان رسول الله صلی الله علیه و سلم کان فی جنازه، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با همراه جنازه به طرف قبرستان روان بودند. فرأى عمر امرأة فصاح بها، حضرت عمر خانمی را دیدند که در همراه مشیعین مردها به طرف جنازه به طرف قبرستان روان بودند با جنازه یک جای. فصاح بها، حضرت عمر صدا زدن، او را منع کردن که تو پس شو، از جمله مشیعین یک طرف شو، با مشیعین به قبرستان نرو. فقال دعها یا عمر، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که بگذارش، اگر میخواد که بره بگذارش، اشکالی ندارد. لذا بنابراین گفتن که این امر واجبی نیست، لیکن افضل و بهتر است که خانم ها در جمله مشیعین نبوده باشند. و از جمله آداب و سنت های جنازه هم این است که وقتی که جنازه برده می شود به طرف قبرستان بعد از نماز خواندن و کسی که در راه نشسته یا نشسته هست در راهی که جنازه را میبرند، وقتی که جنازه را میبیند افضل و بهتر است که از جای خود ایستاد شود، چون این مطلب در حدیثی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ثابت شده است. از جمله حدیث متفق علیه است از ابو سعید خدری رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا رأيتم الجنازة فقوموا فمن تبعها فلا يجلس حتى توضع، وقتی که شما در راه جنازه را میبینید، وقتی که در راه نشسته این از کنار شما جنازه رد می شود برده می شود به طرف قبرستان، فقوموا، شما استاد شوید، وقتی جنازه به پیش شما میرسد شما استاد شوید. فمن تبعها فلا یجلس حتی توضع، و کسی که با جنازه یک جای به قبرستان می رود، کسی که جنازه را مشایعت می کند ننشیند تا که جنازه در قبر نهاده شود، حتی توضع، تا که در قبر نهاده شود، یا اینکه تا که در لب لحد در قبرستان در کنار قبر گذاشته شود تا با وقت ننشیند. و این هم دلالت به این میکند که مستحب است که کسی که از کنارش جنازه رد می شود ایستاد شود و کسی که با جنازه می رود ننشیند تا که جنازه در قبرستان گذاشته شود. و این رأی جمهور علماست. و همچنین امام مسلم رحمت الله علیه از حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه روایت میکند که انه صلی الله علیه و سلم قام للجنازه ثم قعد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای جنازه استاد شدن و بعد از او نشستند، یعنی بعد از اینکه قیامشان دلالت میکند به اینکه این کار افضل و بهتر است، از جمله امور مستحبه و مسنونه است، و نشستنشان دلالت به این میکند که این امر واجبی نیست. این رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم استاد شدن و هم نشستن وقتی که جنازه از کنارشان رد شد، لیکن ترغیب کردن به اینکه وقتی که جنازه از کنار شما رد میشود شما استاد شوید. لذا این دلالت به این میکنه که امر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث قبلی امر وجوبی نیست، بلکه امر استحبابی است. از کنار شخصی که نشسته است جنازه رد میشود مستحب است که وقتی که جنازه رد میشود او استاد شود. و در مورد سببش و علتش چی است که استاد شود، روایت آمده در مسند حاکم، در مستدرک حاکم رحمت الله علیه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند انما قمنا للملائکه، ما به خاطر از استاد میشویم که ملائکه های مشیعین هستند که با جنازه یک جای به قبرستان میروند، به احترام از اونها استاد میشویم. و همچنین در روایت دیگری در مسند احمد و همچنین در صحیح ابن حبان رحمت الله علیهما آمده که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که انما نقوم اعظاما للذی یقبض النفوس،
ما به خاطر احترام و تعظیم آن ذاتی که قبض روح میکند برای از او استاد میشیم. آن ذاتی که این مرده را قبض روح کرده با اعظام و با تعظیم از او، با احترام از او ما استاد میشویم. و همچنین در روایت دیگری که آمده که اعظاما لله تعالی، این استاد شدن ما به خاطر تعظیم الله متعال است و این همه علت و سبب شده میتوند که هم برای تعظیم آن ذاتی که قبض روح میکند یا ملائکه هایی که قبض روح میکنند به امر الله متعال، یا با تعظیم و احترام ملائکه هایی که مشیعین هستند، در جمله کسایی که تشییع جنازه میکنند، جنازه را به قبر میرن، با اونها روان هستند. به خاطر تعظیم و احترام از اونها افضل و بهتر است که کسی که جنازه از کنارش رد میشود استاد شود. و همچنین امام احمد و اصحاب سنن روایت میکنه از حضرت عبدالله از ابن عمر و همچنین از عامر بن ربیعه رضی الله عنه که رسول اکرم صلی الله علیه و فرمودند اذا رأیتم الجنازه فقوموا لها حتی تخلفکم او توضع. وقتی که شما جنازه را مشاهده میکنید، میبینید و نشسته هستید، شما استاد شوید حتی تخلفکم، تا که این جنازه از انظار شما پنهان شود، اینقدر دور برده شود که شما دیگه او را نبینید، او توضع، یا اینکه این جنازه در قبر در لحد گذاشته شود. پس این هم دلالت به این میکند که افضل و بهتر و سنت است که از کنار کسی که جنازه رد می شود استاد شود تا که جنازه رد شود، از پیش برود و از انظار از او مختفی شود، یا اینکه تا اینکه جنازه در قبر گذاشته شود. و هم مشیعین، کسایی که در تشییع جنازه شرکت کردند، افضل و بهتر است که ننشینند تا که جنازه را در قبر بگذارند. و در اینجا وقت برنامه ما به پایان میرسد. ان شاء الله تعالی ادامه این مطالب را در روشنی احادیث گهربار رسول اکرم صلی الله علیه و در قسمت آینده خدمت شما بیان خواهم کرد. تا با وقت الله حافظ و نگهبانتان. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.